the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. برو فعلا بود. نه خواهشم. اون کوچه مشخصه. این روستا قدمتش چقدره؟ چقدره؟ 100-200 سال؟ قدمتش زیاده. مثلا اون تپه‌ای که داره اون واسه مثلا 2000 سال پیش. ولی باز قدمتش خیلی برمیگرده عقب‌تر. بله. بعد حدوداً چقدر اینجا ساکن داره؟ اینجا زمان چند خانواده؟ جمعیتش 600 نفر بوده. زمان قاجار البته جمعیت اینجا با جمعیت خود گرمسار یکی بوده. درست. اون زمان جمعیت گرمسار هم 600 نفر بود. ولی خب زمان اصلاحات اراضی یه سری سیاست‌هایی بود که باعث شد کشاورزا زده شدن، از روستا مهاجرت کردن رفتن تهران و ورامین و خود گرمسار. به خاطر همین دیگه کلا خالی از سکنه شد. اینجا دوباره از سال 96 حالا با سازی که ما انجام دادیم و چند تا از اهالی خونه‌های پدریشون رو درست کردن باعث شد که مردم دوباره برگشتن به روستا. ولی جمعیت ثابتش 3 تا خانواده هست. الان ثابتش 3 تا خانواده. ثابتمون 3 تا. درسته. بعد همین 3 تا خانواده هم چیکار میکنن اینجا؟ یا بومگردیه یا همین گوسفندا اینا؟ ما هستیم. نه اون دو تا بازنشسته هستن اومدن اینجا. یک دسته پول میگه نه اون تلاش این جمله رو اگه نمیگفتی باز یکم مثلا خیلی خوش شده. وضعیت بارش بارندگی درسته؟ انتظار بوده همون شکل خیلی خوش شده. اینجا تازه بازسازی کردیم. درسته اون آب انباره؟ آب انباره. البته آب انبار 2 تا شبیه هم یکی پشت یکی اینجا بوده. این خود حمامه، اون خونه دلاکش بوده، اینجا می‌کوره آهک‌پزی بوده. بعد 2 تا آب انبار این پشت بودن واسه 120 سال پیش. ابتدا اومدن این کوره آهک‌پزی درست کردن که آهک‌های این مجموعه حمام و آب انبار رو بتونن از اون استفاده کنن. حالا بعد از اونم برای خود خونه‌هایی که داخل روستا هست این کار می‌کرد. به این صورت بود که سنگ‌های آهک رو از اطراف می‌آوردن این داخل می‌چیندن، اینجایی که این خانم هست درش رو با گل می‌بستن، بعد از پشت یه راه داره به زیر این مجموعه هیزم می‌ذاشتن، آتیش می‌کردن. این سنگ‌ها بعد از یه روز پخته می‌شد، بعد آبو می‌ریختن روشون عمل.
حالا خود حمام هم به این صورت نیمه خزینه هستش. حالا میریم داخل مشاهده میکنیم. اسم این روستا هم سنرده. حالا بعضی هم میگن به معنی سناردک بوده، تو زبان عربی میشه ساحل کوی. بعضی هم میگن به معنی سنهر بوده، مثلا نهر آب داشته اسمش